امروز میخوایم با شهری متفاوت در خاورمیانه آشنا بشیم. شهری تجاری و اقتصادی که به دلیل فعالیت استارتاپ‌های بسیاری در اون به سیلیکون ولی خاورمیانه شهرت یافته. شهری که سعی میکنه با آزادی بخشی‌های بسیار فضای لیبرال رو از خود به نمایش بگذاره. شهری که به دلیل زندگی شبانه پرهیجانش ممکنه اون رو به عنوان پایتخت پارتی و خوشگذرانی خاورمیانه بشناسید. اما در عین حال شهری است که سایه جنگ و خشونت دائما بر اون سایه انداخته. اینجا تل‌آویوه. تل‌آویو که به عربی تل ابیب گفته میشه، دومین شهر پرجمعیت اسرائیل که در ساحل دریای مدیترانه واقع شده. شهر تل‌آویو به عنوان قلب تپنده این کشور از طریق اتوبان‌های مدرن، خطوط اتوبوس متعدد و خطوط قطار حومه‌ای به اقصا نقاط کشور متصله. در سال 1909 میلادی یهودیانی که به فلسطین مهاجرت کرده بودند زمین‌های تل‌آویو رو از اعراب خریدند. فلسطین در اون هنگام بخشی از قلمرو امپراتوری عثمانی بود. در آن زمان تل‌آویو ساخته شد تا کارگرانی که در شهر عرب نشین یافا کار می‌کردند و توانایی مالی زندگی در این شهر رو نداشتند بتونن شب‌ها محلی برای خواب و استراحت داشته باشند. اما اختلافات بین یهودیان و اعراب یافا در سال 1921 یهودیان رو به فکر تأسیس یک مرکز تجاری عمده در تل‌آویو انداخت و به این ترتیب شهری که بنا بود به خوابگاه کارگران شاغل در یافا تبدیل بشه، به تدریج به مهمترین مرکز تجاری نخستین کشور یهودی در طول تاریخ مبدل شد. تل‌آویو به خاطر بیش از 4000 ساختمان باوهاوس که در دهه 1930 توسط معماران یهودی آلمانی ساخته شدند، به شهر سفید معروف شده. این منطقه در سال 2003 به عنوان میراث جهانی یونسکو ثبت شد. شهر یافا پیش از جنگ سال 1948 شهر عربی فلسطینی و مرکز سیاسی، فرهنگی و اقتصادی جامعه عرب فلسطین بود. اما در سال 1950 یافا رسما به تل‌آویو ضمیمه شد. یافا از زمانهای قدیم یک شهر بندری مهم بوده، مملو از چندین قرن تاریخه و فضای اون کاملا متفاوت از تل‌آویو مدرنه. یافا شهری است با نفس‌های کهن، داستان‌های هزار ساله و بازارهایی که هنوز با عطر ادویه‌ها زنده‌اند. امروزه یافا تنها بخش کوچکی از شهر بزرگ تل‌آویوه که بیشتر جمعیت اون رو یهودیان و باقی جمعیت رو شهروندان عرب اسرائیل تشکیل میدن. جمعیت شهر تل‌آویو در حدود 470,000 نفره، اما با احتساب شهرهای پیوسته به اون که تل‌آویو بزرگ نامیده میشن، دارای جمعیتی 4.5 میلیون نفریه. دولت اسرائیل با تصویب قوانینی پایتخت این کشور رو شهر اورشلیم یا بیت المقدس اعلام کرده، اما به دلیل اینکه حاکمیت این شهر مورد مناقشه است و دولت فلسطین هم این شهر رو پایتخت خود انتخاب کرده و جامعه جهانی نیمی از این شهر رو تحت اشغال غیرقانونی نظامی میدونه. اکثریت مطلق کشورها از باز کردن سفارتخانه‌های خیش در این شهر خودداری کردند. به همین دلیل اکثر سفارتخانه‌های خارجی در اسرائیل در شهر تل‌آویوه که به این شهر اهمیت مضاعفی در صحنه سیاست بین‌المللی بخشیدند. احتمالاً هیچ دو شهری در جهان وجود ندارند که به اندازه تل‌آویو و اورشلیم متفاوت باشند. این دو شهر بزرگ با وجود نزدیکی جغرافیایی، تفاوت‌های اساسی در سبک زندگی، فرهنگ و جوامع خود دارند. در اورشلیم دنیاهای قدیمی به هم میرسند. اورشلیم هم یهودیت، هم مسیحیت و هم اسلام رو در مرکز خود داره و بسیاری از ادیان مختلف خانه به خانه در شهر زندگی می‌کنند. در اینجا تمرکز بر سنت و تاریخ، در حالی که تل‌آویو تقریباً برعکسه. تل‌آویو کلان شهر مدرن با ساحل زیبا و زندگی شبانه پر جنب و جوشه. این شهر به عنوان شهری لیبرال، چند فرهنگی و جوانپسند شناخته میشه. با توجه به آزادی‌های اجتماعی فراوانی که در این شهر به گروه‌های مختلفی همچون LGBT ها داده شده، این شهر میتونه یکی از بزرگترین پایتخت‌های گروه‌های LGBT در دنیا باشه.
جمعیت تل‌آویو یک ساختار ترکیبی داره و بسیاری از اونها ریشه در سایر نقاط جهان دارند و دقیقاً این آمیختگی فرهنگ‌های متعدده که شهر رو هیجان انگیز میکنه. این مسئله رد پای خود رو در فرهنگ غذایی اینجا که ترکیبی از غذاهای کلاسیک مدیترانه‌ای، خاورمیانه و در عین حال جهانیه به جای گذاشته. تل‌آویو پایتخت بازرگانی و اقتصادی اسرائیل به شمار میاد. شعبه مرکزی همه بانک‌های اسرائیل در این شهر دایر هستند و تنها بازار بورس اسرائیل نیز در شهر تل‌آویو قرار گرفته. بندر ساحلی تل‌آویو به خاطر مهاجرت بسیاری از برنامه‌نویسان و کارشناسان علوم رایانه و همچنین کارخانجات متعدد رایانه‌سازی و شرکت‌های تکنولوژی محور به یکی از مهمترین مراکز صنعتی جهان به خصوص در بخش کامپیوتر و جاذبه‌ای برای کارآفرینان و ایده‌های جدید تبدیل شده. دولت اسرائیل از دهه 90 میلادی به بعد برنامه‌های متنوعی برای توسعه فناوری و سرمایه‌گذاری پیاده کرده و مشوق‌های مالیاتی و زیرساخت‌های قانونی لازم را فراهم کرده. در نتیجه امروزه اسرائیل بیشترین تعداد استارتاپ به ازای هر نفر رو در جهان داره و تنها در شهر تل‌آویو بیش از 2000 استارتاپ فعال وجود دارند. این اکوسیستم پویا باعث شده شرکت‌های بزرگ بین‌المللی مانند گوگل، اپل، مایکروسافت، اینتل و فیسبوک مراکز تحقیق و توسعه خود رو در این شهر ایجاد کنند. اکثر میلیاردرهای اسرائیلی در تل‌آویو اقامت دارند و تل‌آویو یکی از گرانترین شهرهای جهان به حساب میاد. حتی در برخی گزارش‌ها تل‌آویو رو شهری گرانتر از دبی در نظر گرفتند. میانگین درآمد ماهیانه در این شهر نسبت به سایر مناطق اسرائیل بالاست. چیزی بین 3500 تا 5000 دلار. اما باید در نظر گرفت که هزینه زندگی نیز در این شهر بالاست. مردم اینجا با سرعت زندگی می‌کنند اما نه بدون لذت. صبح رو با قهوه شروع کرده و عصرها رو با جمع‌های دوستانه و غروب ساحل به پایان می‌برند. کافه نشینی جزئی از فرهنگ روزمره است و مردم ساعات زیادی رو بیرون از خونه می‌گذرونند. تل‌آویو یک شهر زنده است که در اون زندگی در فضای باز در جریانه. این شهر یکی از مهمترین مقاصد گردشگری در خاورمیانه است. اما در میان جاذبه‌های فراوانش ساحل تل‌آویو جایگاه ویژه‌ای داره. این ساحل که بیش از 13 کیلومتر از شمال به جنوب در امتداد شهر کشیده شده، مجموعه‌ای از سواحل با شرایط و امکانات گوناگون رو شامل میشه. صبح‌ها علاقه‌مندان به ورزش از زمین‌های والیبال ساحلی، مسیرهای دوچرخه سواری و سایر امکانات بهره میبرند. فرهنگ دوچرخه سواری مورد توجه مردم محلی قرار گرفته و موقعیت ساحلی این شهر باعث شده که به راحتی بدون برخورد با هیچ پستی و بلندی به مسیرتون ادامه بدید. اسکوترهای برقی یکی دیگر از راه‌های آسان برای رفت و آمد هستند و برای بسیاری به ویژه جوانان در شهر ترجیح داده میشن. در هنگام غروب نیز فضای ساحل رنگ دیگری به خود میگیره. کافه ها و رستوران ها، موسیقی زنده در کنار ساحل و جمع های دوستانه‌ای که در کنار ساحل مشغول به تفریح هستند، فضای دلنشینی رو خلق میکنند. در تل‌آویو به هنگام گشت و گذار در شهر ممکنه شاهد حمل سلاح‌های سنگین توسط مردم در فضاهای عمومی و تفریحی باشید. اسرائیل کشوری است که همواره در حال درگیریه و با تهدیدات امنیتی مواجهه. این وضعیت باعث شده که دولت اسرائیل به شهروندان قابل اعتماد خود مانند افسران و سربازان ذخیره اجازه بده که برای دفاع از دیگران سلاح حمل کنند. تل‌آویو شهری است که هرگز به خواب نمیره و تا آخرین ساعات شب نیز برخی خیابون‌ها و به خصوص مراکز تفریح شبانه از جمعیت موج میزنه. خیابون‌های پر جنب و جوشی مانند روتشیلد بولوار و فلورنتین با رستوران‌های شلوغ، بارهای دنج و کافه‌های مختلف
محلی برای گردهمایی جوانان، گردشگران و هنرمندانه. تل‌آویو با کلوب‌های شبانه، بارهای روباز و کنسرت‌های زنده لقب میامی خاورمیانه رو از برخی رسانه‌های آمریکایی گرفته. به طور خلاصه این شهر ترکیبی از سنت و مدرنیته است که در شب به اوج میرسه. لایک ویدیو و عضویت در کانال رو فراموش نکنید. خدا نگهدار.